درود دوستان، یاشار هستم و شما چنل آرتیم یاش تریدر رو دارید میبینید. دانشگاه ارز دیجیتال و فارکس. امیدوارم که از هر جای این کره خاکی آبی رنگ صدای منو میشنوید صحیح و سالم باشید و روزهای گرم مردادیتون هم بخیر باشه. چند تا نکته در مورد ویدیوهای قبلی و سوالاتی که کاربران از من پرسیدن که ممکنه سوال خیلی از دوستان هم باشه در موردش بپردازیم و چند تا نکته اضافه بکنیم در مورد در واقع تعداد کاربران و کامنت هایی که بچه‌ها میذارن. یک نکته اول این که من توی ویدیوهای قبلی تعداد سکه‌ای در گردش یا تعداد سکه‌ای که قرار ایردراپ بشه از همستور 1 میلیارد اعلام کردم و یک اشتباهی لفظی بود و از همینجا عذرخواهی میکنم از دوستان. با توجه به اینکه در مورد ایردراپ های مختلف ما ویدیو میسازیم اخیراً یه مقدار این اشتباهات گاهی اوقات به وجود میاد. نکته دوم در مورد تعداد کاربرا هستش که 250 میلیون عددیه که به صورت رسمی اعلام شده از طرف خود پلتفرم همستر و دوستان اذعان داشتن که این تعداد کاربرها واقعی نیستش و من اینها کاملا قبول دارم، چرا که خودم هم در ویدیوهای قبلی در مورد همستر این قضیه رو اعلام کردیم. گفتیم با توجه به اینکه هر شخصی میاد برای اینکه بتونه کارتا رو بخره و زیر مجموعه اضافه میکنه و خیلی از این زیر مجموعه غیر فعال هستند. و نکته دوم گفتیم که بیاید برید پیج یوتیوب رو ببینید. با توجه به کاربرهایی که داخل یوتیوب هستن مشخصه که تعداد کاربرای فعال همستر 100% زیر 100 میلیون هست در حال حاضر. حالا بین 50 الی 70 میلیون فکر میکنم عدد معقولی باشه، اما با توجه به اینکه من اونجا میخواستم اشاره بکنم که همستر قصد داره که تعداد کاربرانش رو کم بکنه، اگه یهو میگفتم از 70 میخواد بیاد کم بشه یه مقدار قابل لمس نبود، به خاطر همین از همون عدد رسمی خود همستر استفاده کردم. اما در مورد اینکه چه مقدار دلاری قرار به دوستان تعلق بگیره، ما اگر همون تعداد 10 میلیارد سکه‌ای که قرار بین دوستان در واقع ایردراپ بشه و تعداد کاربرا رو هم حالا همون 70 میلیون در نظر بگیریم، 10 میلیارد رو تقسیم بر 70 میلیون بکنیم میشه نفری نزدیک 140 تا سکه. و با توجه به قیمت پیش فروشی که با توجه به مارکت کپ هم حالا بخوایم در نظر بگیریم حدود 50 سنت یا نیم دلار در نظر بگیریم، حدود 60-70 دلاری حالا ممکنه به دوستان تعلق بگیره و این عدد یه مقدار معقولانه است دیگه، تقریبا معقولانه است، هرچند که این یه عدد متوسطیه و هیچ تضمینی نیست 100% اونایی که فعالیت بیشتری کردن 100% عدد بیشتری خواهند برد. نکته دیگه خیلی از دوستان پرسیدن که این نقش اسکین چه میتونه باشه که این قسمت اضافه شده. ببینید دوستان، من تو اون قسمتی که در مورد آپدیت اسکین صحبت کردم گفتم ممکنه این اسکین ها تبدیل به NFT بشوند. خب خیلی از دوستان ممکنه اصلا NFT ندونن چیه، نان فانجیبل توکن. دوستانی که دوست دارن در این مورد بیشتر اطلاعات کسب بکنن، من یه ویدیویی در مورد انواع توکن ها ساختم، قبلا بارگذاری کردم، لینکش این بالا میذارم، حتما ببینید که میتونه مفید باشه. یه نکته در مورد این NFT ها وجود داره که خیلی گرونن. البته NFT ها که چه عرض کنم، اسکین ها خیلی گرونن. شاید این سیاست وجود داره که بخواد سکه های شما رو از شما بگیره و تضمینی وجود نداره که 100% اینا تبدیل به NFT بشند و هیچ جایی دقیق اشاره نشده. منم تو اون ویدیو گفتم احتمال داره اینا تبدیل به NFT بشن و احتمالش هم هست. اگه فکر میکنید تعداد سکاتون خیلی زیاده میتونید اسکینا رو هم بخرید، اما تضمینی درش وجود نداره. نکته بعدی که بچه‌ها اشاره داشتن این بود که در مورد پرافیت و سکه ها صحبت کردن. من یه اشاره کوچیکی تو اون ویدیو کردم، حالا لینکش هم این بالا قرار میدم. اینکه آیا پرافیت یا سکه یا ترکیبی از این دو، یا اینکه صفرای ازشون کم بشه ضرب در هم بشه و این سازوکار باشه، واقعا هیچ کس دقیق نمیدونه چیه داستان. به خاطر همین من یه حالت تعادل و بالانس رو پیشنهاد دادم. یه نکته هم در مورد کلیدها بگم که یکی از دوستان اشاره خوبی داشتن، این که ممکنه این کلیدها برای آزادسازی اون رقمی که نهایتا شما استخراج میکنید باشه و هر کلیدی بتونه یه مقدار و یه تعداد رو استخراج بکنه. اینم میتونه یک در واقع حدس و گمان باشه و مسیر باشه. این کلید احتمالاً یه جایی رو قرار باز بکنه دیگه، حالا یا سرمایه‌تون رو میخواد باز بکنه یا تو هر مرحله احتمال داره این ایردراپ مرحله‌ای باشه و تو هر مرحله شما نیاز داشته باشید به یه سکه و نهایتاً اگر شما
کی یا همون کلید رو نداشته باشید ممکنه حتی نتونید فعالیت داشته باشید. با توجه به اینکه به دست آوردن این کلیدها هم خیلی حوصله سربر و خسته کننده است، چون واقعا این آپدیت ها واقعا نوبره. خب همون اهداف کم کردن کاربران و اون آمار کاربران کمتری که بتونن سکه‌های کمتری دریافت بکنن، با توجه به کل سکه‌ای که قرار ایردراپ بشه، میتونه خب همون استراتژی و هدفی باشه که خود همستر دنبال میکنه. نکته بعدی در مورد دیلیت اکانت بود. خیلی از دوستان اشاره فکر کردن که من دوستانی که چند اکانت هستن برای اینکه اکانتشون رو در واقع بیان از هر دو اکانت حفاظت بکنن و یکیشون رو دیلیت نکنن، من گفتم شما میتونید اون شماره‌ای که در واقع حالا شما 2 تا سیم کارت توی یه گوشی دارید، یکی از این سیم کارت ها رو ببرید توی یه گوشی دیگه بذارید و اون تلگرام و اون اکانتی که همین شماره روشه و همستر روش نصبه، شما بیاید در واقع لاگ اوت بکنید. خیلی از دوستان فکر کردن من میگم دیلیت اکانت کنید. نه، شما اگه دیلیت اکانت بکنید که اصلا کل بازی میپره، باید لاگ اوت بکنید. اوکی، 2 تا شماره تو یه گوشی دارید، یکی از شماره رو لاگ اوت کنید از خود در واقع برنامه تلگرام، چون در جریان هستید که هر برنامه تلگرام میتونه در حالت عادی اگه پریمیوم نباشید 3 تا اکانت اضافه بکنید، 3 تا شماره بشه. منظور از اکانت همون شماره هاتونه. اوکی، اون رو لاگ اوت کنید و تو گوشی بعدی بیاریدش بالا. دیلیت اکانت نذارید یه موقع بگید که آقا فلانی گفت دیلیت اکانت کنید بعد برید توی گوشی دیگه. این نکته رو گفتم لازمه بدونید، حواستون باشه که دیلیت اکانت کنید کلا دیگه نابود خواهد شد. یه نکته دیگه هم که سوال خیلی ساده هم بود، دوستان یکی از دوستان پرسید که لیگ، منظورتون از لیگ چیه؟ منظور همین لولیه که این بالا وجود داره، روش کلیک بکنید کاملا مشخصه دیگه، گرند مستر و لورد و کریئتور هست و اشاره کردم سعی کنید حداقل خودتون رو به یک لورد برسونید و حداقل تعداد سکه برای به دست آوردن لول لورد 1 میلیارد هستش. و نکته آخر که در مورد این که اصلا ماهیت این ایردراپ ها، دوستان شما اگه یادتون باشه، دوستانی که چنل من رو دنبال میکنن، من ابتدای این که بخوام بپردازم به ایردراپ ها، چون کلا حوزه‌ای که ما داخل چنل کار میکنیم پرایس اکشن پیشرفته RTM هستش و در کنار این دوستان گفتن که حالا ما داریم این یاد میگیریم در واقع پرایس اکشن رو، این ایردراپ هایی که ترند شدن هم برای ما اعلام بکنید، شاید بتونیم از وقت اضافهمون استفاده بکنیم و ایردراپ های حداقل بدونیم چه ایردراپ هایی رو در واقع روش کار کنیم. نکته‌ای که من داخل اون ویدیو گفتم و اشاره کردم شاید به مزاج خیلی ها مثلا خوش نیومد و کامنت های منفی هم حتی دریافت کردم. من داخل اون ویدیو حتی چیز زده بودم کلاهبرداری تا درآمد دلاری و اونجا اشاره کردم که ایردراپ ها عاشق چشم ابروی ما نیستن، هدفشون جمع کردن یک جامعه آماری بزرگه برای اهداف تبلیغاتی خودشون و نهایتا اینکه اگر قصد اینو داشته باشن که این ارز رو هم لیست بکنند بتونن هولدرهای بیشتری داشته باشن، چون هولدرها خیلی نقش مهمی توی قیمت دارن. این از این. و اونجا اشاره کردم که هیچ تضمینی برای لیست شدن سکه یک ایردراپ اصلا وجود نداره و ممکنه خیلی خوشگل جمع کنن و برن و هیچی هم به شما نماسه. بنابراین گفتم که ایردراپ یک فانه، هر کسی به اندازه وقتی که تو زندگیش داره میتونه زمان بذاره. به این معنی نیست که شما 24 ساعت بیدار باشید. الان همین آپدیت هایی که داخل همستر اومده انقدر عجیب و غریب هستش که من فکر میکنم حداقل دیگه روزی فکر میکنم 1 ساعت و نیم 2 ساعت بعد وقت بذاره بتونه این کلیدا رو بگیره، با توجه به اینکه این کلیدا احتمالاً برای باز شدن سرمایه احتمالاً خیلی مهم باشه. همین دیگه خواستم بدونید که من قبلا این قضیه رو اشاره کردم، هر کسی با توجه به زمان خودش میتونه وقت بذاره و معمولا این ایردراپ ها هر 10 تا 20 تاشون شاید یه دونش به ثمر برسه و نمیشه به عنوان یک منبع درآمدی که روش حساب بکنید در واقع بهش نگاه بکنید. واقعا فقط یک فانه، هیچ تضمینی توی لیست شدنشون نیست. خب نکته دیگه ای که در ویدیو قبلی اشاره کردم و باعث شد که بعضی از دوستان اشتباه متوجه بشن و واکنش نشون بدن، شاید من یک مقدار تخصصی تر توضیح دادم و باعث شد که موضوع جا نیفته یا اینکه قشنگ توضیح ندادم، این بود که بعضی از دوستان فکر کردن که من منظورم اینه که مثلا بر فرض اینکه یک ارزی قراره که
لیست بشه یا به اندازه همون مبلغ مارکت کپش، بر فرض مثال 1 میلیارد دلار، باید 1 میلیارد دلار هم پول داشته باشن برای اون قضیه و باید از جیبشون بذارم. من که واضح توضیح دادم که قرار نیست که یک ایردراپ یا در واقع اون توسعه دهنده اون ارز قرار نیست که به اندازه همون مبلغ پول یا پشتوانه داشته باشه. شاید من یک مقدار قضیه رو باز نکردم. بهتره که این موضوع اینجوری مطرح بکنم که ببینید دوستان، هر ارزی وقتی تعداد سکه‌های در گردشش در بازار کمتر باشه ارزشش بیشتر خواهد شد و وقتی که یک ارزش دلاریش بیشتر باشه بنابراین میتونه با تعداد سکه‌های کمتری در واقع اون کاربران ایردراپ رو راضی نگه داره و برای اینکه این اتفاق بیفته لازمه که تعداد سکه‌هاش کمتر باشه. بنابراین وقتی تعداد کاربراش کمتر باشه تعداد سکه‌های کمتری در واقع میتونه بینشون ایردراپ بکنه. اساس مارکت کپ هم وقتی تعداد سکه‌های در گردش کم بشه ارزش اون سکه بیشتر خواهد شد. به خاطر همین هستش که اومدن این سازوکار رو اضافه کردن و سعی میکنن که تعداد کاربرای فعال رو کم بکنن. با این سازوکار نهایتا تعداد سکه‌های در گردش یک ارز به صورت اتوماتیک عدد کمتری است و بنابراین اون سکه و ارزش بیشتری رو پیدا میکنه و نهایتا لیست شدن یک ارز جز هزینه‌های آدرس کانترکت و برنامه‌نویسی‌هاش و هزینه‌های صرافی و هزینه‌های خود تیم توسعه دهنده هزینه در واقع پشتوانه‌ای نخواهد داشت، هرچند که همین هزینه‌ها هم عدد کمی نخواهد بود. و نهایتا اینو اضافه بکنم که ارزش مارکت کپ یک ارز هم نهایتا با عرضه تقاضایی که تو بازار به وجود میاد و قیمتی که اون ارز میگیره تأمین میشه. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید واقع شده باشه. اگه نقطه نظری دارید حتما تو کامنت ها برای من بنویسید. سوالی، پرسشی اگه در مورد سایر ایردراپ ها یا همین ایردراپ دارید داخل کامنت ها برای من بنویسید. من در کوتاه‌ترین زمان ممکن سعی میکنم که بهتون جواب بدم. علاقه‌مندان دنیای ارز دیجیتال، دوستانی که دوست دارن اطلاعات بیشتری از دنیای ارز دیجیتال داشته باشن، کانال سابسکرایب داشته باشن، زنگوله کنارش هم بزنن که جزء اولین نفراتی باشن که از ویدیومون مطلع میشن و پلیلیست دانشگاه ارز دیجیتال که این بالا لینکشو براتون قرار میدم در واقع پلیلیستی است که هر آنچه که شما نیاز دارید، هر اطلاعاتی و ابزاری که برای سرمایه گذاری در دنیای ارز دیجیتال نیاز دارید در اختیارتون میتونه قرار بده. روزتون خوش، روزگارتون طلایی.